استعداد خوبی دارن رو پیدا کنیم. حالا از شنیده ما این هستش که در مصر قاریان به حدی که میرسن در رادیو مصر یا تلویزیون تلاوت میکنن در واقع میشه یه حد بالایی هستش و قابل قبول. آیا این هست ملاک در مصر که بتونه در اونجا تلاوت کنه؟ السؤال هو أنه في مصر الشقيق أنه بعض القراء يصلون إلى مرحلة بحيث يكون من القراء الذين يقرؤون ويتلون في الراديو أو في التلفزة، فهل هذا هو معيار لانتخاب القراء الجيدين والممتازين في مصر؟ لا مش معيار ولا حاجة. هو طبعا اللي بيتقدموا ويستحق ان هو ينجح خلاص. ممكن يكون واحد كويس وما تقدمش، بس اللي بيقدم طلب عندنا في الإذاعة والتلفزيون ان انا مثلا اجيد التلاوة صحيح وصوتي كويس وارجو امتحاني امام اللجنة المختصة. صحيح. فممكن يكون كويس وما تقدمش. صحیح. میگن که ملاک این نیست که تلاوت در رادیو و تلویزیون مصر ملاک برتری قاری باشه. چرا که ما اونجا سیستم تلاوت در رادیو و تلویزیون اینه که هر قاری حتی اگر صاحب سبک و صاحب صدای خوبی باشه حتما باید که درخواستی بده و یک شورایی هست اونجا که اون شورا از ایشون تست میگیره، از این قاری که درخواست کننده هست تست میگیره. اگر قابل استفاده هست در رادیو تلویزیون ازش استفاده میکنن، در غیر این صورت استفاده نمیکنن. ولی این دلیل بر این نیست که این قاری بدیه. ممکنه این قاری تلاوتش مناسب رادیو تلویزیون نباشه. آیا استاد تلاوتاشون رو از قبل تنظیم میکنن، نغمات الحان رو از قبل تنظیم میکنن یا اینکه نه فی المجلس شروع میکنن بخوندن؟ سؤال فني يعني يسأل الأخ أنه قراءاتكم التي تقرؤونها تتلونها في المجالس هل تنظمون اللحن من قبل؟ يعني لكم خطة أنه كيف تقرؤون أو لا في المجلس أي لحن يناسب الكلام المعنى في نفس المجلس تنتخبون اللحن وتتلون التلاوة بذلك اللحن؟ إذا انتخب القارئ التلاوة قبل ما يقراها لا يمكن أبدا تدخل القلوب، لأنه بيبقى قالها قبل ما يروح الحفلة. لكن الإنسان منا ساعة ما يصل إلى الحفلة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بيبدأ يعيش مع الجو القرآني، فلما بيعيش مع الجو القرآني فبيدي المعنى فالناس بتسمع له وتصل إليه. لكن لما أكون في البيت مثلا وحضر، ما هو أنا حضرت وعارف أقولي وخلاص، فبتبقاش طالعة من الداخل. صحیح. میفرمایند که اگر یک قاری تلاوت خودش رو از قبل آماده کنه، مثلا در منزل بشینه و تلاوت خودش رو تنظیم کنه که چه چیزی رو بخونم و کجا رو چه جوری بخونم، این به دل نمیشینه. قاری باید در همون محفل قرآنی و در همون مراسمی که حضور پیدا کنه، در همون جو قرآنی که حضور پیدا کرد خشوع و خضوع پیدا کنه و با اون جو داد و ستد معنوی داشته باشه، متأثر میشه از اون حالت معنوی اون مجلس قرآنی و همونجا انتخاب میکنه آیات رو و همونجا هم تلاوت میکنه. لذا این تلاوتی که از قلب خارج میشه بر قلب هم خواهد نشست، نه اون تلاوتی که از قبل تنظیم شده باشه و برنامه ریزی شده باشه. و این ارزشی نداره اگر من در منزل بشینم و قرائتی رو منظم کنم که اینجا رو بخونم، اینجا رو بخونم، اونجوری بخونم، این ارزشی به نظر من نخواهد داشت برای تلاوت. درست. چرا که از قبل برنامه‌ریزی شده و از قلب خارج نشده، قبلا اجرا شده این برنامه. درست. باز یه سوال تجویدی ما از استاد داریم. حرف زاد میدونیم که از حروف رخاوه هستش، ولی بعضا در تلاوت‌های اساتید علل خصوص در تلاوت استاد شهاب محمد انور میبینیم که با شدت این ادا میشه. استاد توضیح بدن در این ارتباط. يسأل الأخ سؤال تجويدي وهو حرف الضاد الذي هو من حروف الرخاوة. نرى أن بعض القراء خاصة سماحتكم مش حروف الرخاوة، الشدة من حروف الشدة. از حروف الشدة استاد از حروف الشدة ضغط قز خص ضغط قط استعلاء. میفرمایند که این حرف ضاد از حروف استعلاء هست و از حروف شده است، حروف رخاوه نیست. از حروف رخاوه. شما بر مبنای اون کلمه عجد تو طبقک حروف شدت بر مبنای ابن الجزری و هرسون خدمتون بر این مبنا از استاد سوال کردی. يعني يسأل انه هنا حسب ابن الجزري الذي يقول هذه الحروف هي حروف الشدة، سألنا هذا السؤال. ايوه، ما هي مجمعة في كلمة خصدات كذ، الخاء والصاد والضاد
والقاف والظه. فرمایین که این حروف استعلاء هستن و حروف شدت هستن، اون حروفی که شما فرمایید. خب از استاد تشکر میکنیم. یک تلاوت از استاد رو با هم میبینیم. شکرا جزیلا. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم ماشاءالله استاد. از استاد بپرسید که فرزندشون انور شهاب که بسیار هم زیبا تلاوت میکنن و در واقع از ایشون تقلید میکنن در تلاوت‌هاشون، می‌خواستم بدونیم از نظر ایشون کار درستی است. البته استاد احمد عامر توضیح دادن در بحث تقلید، می‌خواستیم نظر استاد رو هم جویا بشیم و اینکه استاد بفرمایید که تا چه مرحله برای ایشون اصلا جایز میدونن بحث تقلید. ابنكم الاخ الاستاذ انور يقرؤون القرآن وزارون إيران وتلوا علينا من القرآن الكريم ويتبعون بتلاوتهم طريقتكم. يعني نستطيع أن نقول أنه يقلد طريقتكم، فهل تجيزون هذا الشيء، يعني التقليد لولدكم بالتلاوة، وإلى متى تجيزون التقليد؟ هو يعني لما الابن بيقلد أبوه طبعا بيبقى يعني حقه احسن من الآخرین. الآخرین يقلدوه میفرمایید که اگر اولى يعني میگن که اگر پسر از پدر تقلید کنه خیلی اولاتره تا اینکه کسی دیگه بیاد از پدر تقلید کنه. همینطور هستش. این بهتره که پسر از پدر تقلید کنه. همینطوره. و الی متى تجيزون التقليد يعني؟ لا يعني هو مع الوقت مع الممارسة هيبدأ هو نفسه يعني يكون صاحب طريقة. بس مع الممارسة ما بيمارس يعني صحيح. شغله مع الوقت تلاقي نفسه صحيح. بدأ يعمل حاجة لنفسه. میگن البته این با ممارست و گذشت زمان ایشون هم صاحب سبک خواهند بود، اون تا این مدت طولانی داره و ممارست و کاربری زیادی میخواد، یعنی زیاد باید این کارو بکنن، ممارست زیادی داشته باشه و همزمان حرکت کنن با تلاوت‌های دیگه تا بتونن خودشون صاحب سبک کنن. در واقع به نوعی برخلاف صحبت استاد احمد عامر که گفتن 2 سال جایز میدونستن بحث تقلید. شکرانی استاد. از استاد بپرسیم به نظر خیلی‌ها تلاوت سوره آل عمران استاد در مصر که همراه با صدای بلبل و پرندگان دیگه هستش یکی از بهترین تلاوت‌های استاد هست. بفرمایید با چه حال هوایی اون رو تلاوت کردن و در ادامه هم خودشون نظرشون در رابطه با تلاوت‌های دیگه‌شون که نظرشون مساعد هستن میگن تلاوت‌های خوبی هستش و اینها نام ببرن. السؤال هو أنه الكثير يعتقد بأن تلاوة سورة آل عمران المباركة في مصر التي تلوتموها وكان يصاحب التلاوة أصوات الغريد والبلابل والعصافير هي من أفضل قراءتكم في حياتكم القرآنية. ما هو رأيكم حول هذا الرأي الموجود ورأيكم حول بقية قراءاتكم وتلاواتكم القرآنية؟ أي تلاوة تفضلونها على الأخرى؟ لا في قراءات كثيرة بس أنا ما أتذكرش الآن، بس في قراءات كثيرة كويسة. أما بالنسبة للقراءة بتاعت آل عمران كانت مسجلة في مسجد الإمام الحسين فكانت فيها تغريد العصافير كان اصطناعي يعني التغريد أو موجود يعني طبيعي والبركة حلة يعني بقى من جميع النواحي. الحمد لله. میفرمایند که قرائت‌های زیادی دارم که من فراموش کردم، یعنی به یاد ندارم، قرائت‌های خوبی غیر از اون هم دارم. اون تو این قرائت چون در مسجد امام حسین ضبط شده، رأس الحسین فکر کنم سوریه طبعا. نعم في سوریه في مسجد امام حسین في سوریه ام في مصر؟ نه في مصر. في مصر. در مصر همون در مسجد امام حسین برگزار شد و اونجا یک حالت معنویت خاصی وجود داشت، لذا متأثر شدیم و اون تلاوت زیبا بله وجود اومد. یه سوال شخصی هم داریم، استاد بفرمایید که چند فرزند دارن و شغلشون در مصر چی هستش؟ سؤال خصوصي هذا أمكن أنه كم ولد عندكم كم بنت وما هي مهنتكم في مصر يعني غير تلاوة القرآن عندكم مهنة أخرى؟ لا ما فيش غير تلاوة القرآن. الأولاد كلهم يحفظون القرآن. كم ولد عندكم؟ عندي الحمد لله أنور ومحمد ومحمود 3 أولاد يحفظون القرآن. نعم.
وفي نصف البنات يحفظون القرآن. تعدادهم يعني كم؟ 6 بنات. 6 بنات و3 أولاد. ما شاء الله يحفظهم. 6 4 دختر متزوجات ولسه 2. 6 تا دختر دارن و 3 تا پسر که 3 تا پسراشون حافظ قرآن هستن و شغلی غیر از تلاوت قرآن هم ندارم در مصر، همون تلاوت قرآن رو. خب از استاد تشکر میکنیم. شکرا جزیلا. شکرا.